تجار ما را، تجار افغانستان، مردم افغانستان گپ عالم دین نمیشنون، گپ دعوتگر دین نمیشنون، گپ اینمی تاویزگر و جادوگر و فالبی نمیشنون که اینمی روز سرش آورده. کلش زنای خود پیش اینمی تاویزگرا روان میکنن. 90% زنای مردم افغانستان در دروازه اینمی هست. والله قسم به ذات ذوالجلال است که کسی برای من قصه کرد که اینمی در شهر کابل، در شهر کابل اینمی دستی تاویزخانه ای است که صبح تاویزگر در یک حمام غسل میکنه، بعد از پیشین در دیگه حمام غسل میکنه. به خاطر صبح سر زنای مردم یک دفعه انزال میشه، بعد از پیشین دیگه دفعه سر از این غسل فرض میشه. در دو حمام یک دفعه نمیره که رسوا نشن. صبح 11 بجه ایش میره، باز 4 بجه دیگه ایش میره. والله بالله برای من نفر قصه کرده. والله بالله نفر که قصه کرده نمیاله ده نمیشه که من این مجلس شیشتگی. خب من نمیخوام که برای کس چیزی بگم باشه، خیر بلکه الله بفرماید. اگه برشان میگیم که به قبر سجده نکن، میگه وهابیستی. اگر میگیم در اسلام روزه دو نیست، روزه سه نیست، شب جمعه نیست، چل نیست، این خیرات های کارتکی نیست، این تویاد هتل نیست، پیستی که به نام اسلام است، ایره برو یک پروژه اسلامی، یک دارالایتام بساز، یک مرکز دعوت بساز، یک تلویزیون اسلامی بساز که مردم روشن شون. این گپا رو میگن ای صاحب تمام روز صاحب دیگ بان، خودت پیسه بده، خودت به نام کت رسول الله در تکر هستن، به نام رسول الله پیسه جمع میکنن، پس در مسجد خود دیگ میمانن، خودش میخوره. کت پیغمبر خدایی مردم در فریب هستن. برای این مردم چی بگویم؟ از به خاطر که یخن خدا پاره بکنه. اللهم اشکو الیک یا رب العالمین. عزیز مردم افغانستان منو تو شکایت میکنه که ما چی بکنیم؟ دختر ما رو میکشن، اولاد ما رو شهید میکنن، زن ما حجاب ما رو بیجاب میسازن، لنگی ما رو در برداری میپردون، سر ریش ما خنده میکنن، سر درس ما سر قرآن حدیث ما تومت میکنن. امروز در امریکا و اروپا دشمنای اسلام قرآن در میتن و بازا میرن تاب میکنن. یا رب العالمین من تو شکایت میکنیم. یا رب العالمین 20 سال از دل ما کفید. اگر میگیم شوجبگی نیست میگه وهابیستی. اگر حدیث رسول الله میخوانیم که رسول الله براتان گفته او مردم به مرده‌دار تو نان ببر، نان مرده‌دار را نخو، میگه وهابیست. استاد دایی یا الله ما چی بکنیم؟ پیغمبر رو گفتن ساحر است، پیغمبر رو گفتن مجنون است، ما را میگن تروریست هستی، ما را میگن اکستریمیست هستی، ما را میگن تو بنیادگرا هستی، ما را میگن تو وهابیستی. به کی شکایت بکنیم یا رب العالمین؟ به تو شکایت میکنیم. بگپ ما نمیمانه کو تلویزیون اسلامی که ما دو گپ بزنیم یا رب العالمین. مولوی متوکل در 40 مسجد رفت که درس تفسیر بده، در مسجد نمیمانش که درس تفسیر قرآن بده. دکتر عبدالباری متخصص دکترا در حدیث داره، دکتر صاحب دیگه که در تفسیر، عبدالقدوس راجی در تفسیر تخصص داره، حلقه حدیث جور کردن در پالی هتل انصاف. از اونجا کشیدنشانه یک مسجد خرداره کرد. به درس تفسیر نمیمانید، به درس حدیث نمیمانید، در مسجد نمیمانید. در یک مسجد رفتم، یک دو ماه نماز جمعه میدادم، گفتن این ملا سیاست گپ میزنن. لا اله الا الله چی معنای الله؟ کسی که ذاتش عبادت میشه و قانونش تطبیق میشه. تطبیق قانون سیاست است. کلمه ما میگه که تو باید در سیاست گپ بزنی، میگه تو به خاطر که ملا سیاست گپ میزنی باید در مسجد نباشه. من 20 سال در شهر کابل هستم، در مسجد امامت کردن نمیتونم. چرا؟ به خاطر میگه تو باید تاویزگر تایید کنی، تو باید جادوگر تایید کنی،
تو باید سر مردم خاک قبرها را بخورانی. تو باید مردم را بگویی به قبر سجده کن. اون وقت باز تو را ما تایید میکنیم. خیلی چی کنیم دیگه؟ درس هم خواندیم والله بلا شب روز ما در خواندن اسلام است. یا الله تو شاهد است دیگه. ما 24 ساعت از قرآن از سنت از اینا میخوانیم. خیلی دیگه چی بکنیم؟ هم میکشن ما را، هم چهار دختر ما را با حجاب به حجاب میسازن، هم ما را از دیر بالا پایین میبردن، هم بس خود ما را متهم میکنن و سر ما تهمت میکنن و هم ما را بگت زدن نمیمانن. کی ما بگم مانده که ما گپ نزدیم؟ هم تهدید میکنن هم توهین میکنن. ما 24 ساعت نگفتیم مردم از کل که آمده خیستیم برای پروردگار، گفتیم یا رب العالمین تو خوب میبینی که با خاطر دین تو، با خاطر تطبیق قرآن، با خاطر سنت و پروردگار ما با خاطر دین تو یک بایسیکل هم از کس نگرفتیم. گاهی ما را نوکر انگلیس میسازن، گاهی نوکر امریکا میسازن. اگر من نوکر انگلیس امریکا باشم، نوکر انگلیس امریکا با میلیون دلار سرمایه داره، کدام بانک با اکاونت نمبر داره. همیشه شکایت خدا بر رب العالمین میکنید. هم تهدید، هم توهین، هم تهمت، هم ذلت و همه چیز. با کی شکایت خدا بکنیم؟ برای رب العالمین. در مسجد مولوی متوکل نمیمانه که از درس بده، درس تفسیر بده، درس حدیث بده، صحیح البخاری درس بده. مولوی صاحب چی که پس میگه؟ شکایتمو به الله میکنم استاد. 10,000 مسجد ساختن برای فاتحه گیری. کدام روز پیغمبر وقتی که صحابه مرد فاتحه گیری کرده که اون دو کت بوتای خدا مسجد در خانه خدا داخل شد. به درس تفسیر کس را نایمان، به درس حدیث بسته کرده به خاطر که تو واقعیت میگی. دکتر عبدالباری را به درس متخصص طب حدیث است، حلقه درس حدیث شه داود الانصاف بسته کردن. مولوی متوکل درس های تفسیر شه بسته کردن. در مساجد نمیمانش که درس تفسیر بده. مولوی عبدالحسین وقتی که بعضی خرافات گپ زد به نام داعش رو بندی کردن. فقط بعضی خرافات گپ زد، بعضی نبی کسایی که خاک سر مردم میخورن و سر دین مردم تجارت میکنن.